درونگرایی. این کلمه یکی از خاص‌ترین کلمه هاست که کمک میکنه خیلی خوب خودمون رو بشناسیم. متاسفانه خیلی از افراد نمیدونن اصلا درونگرایی یا برونگرایی چی هستش. بعد به مشکل میخورن چون خودشون رو خوب نمیشناسن، بقیه رو خوب نمیشناسن. بنابراین پیشنهاد میکنم این ویدیو رو خیلی خوب و دقیق نگاه کنید. گفته میشه که افراد به لحاظ دریافت انرژیشون دو سبک دارن، یا درونگرا هستن اینتروورت، یا برونگرا هستن و اکستروورت. البته در بسیاری از روش‌های دیگه یه آمبیورت هم گفته میشه، یعنی افرادی که میانگران، نه درونگرا نه برونگرا. افراد درونگرا چه ویژگی دارن؟ اینو تو تنهاییشون انرژی بیشتری کسب میکنن. وقتی تنها هستن حالشون خوبه، دوست دارن، دوست صمیمی دارن، اما خیلی وقتا ارتباطشون با بقیه آدما محدوده. آدمی نیستن که سر صحبت رو باز بکنن، معمولا توی ارتباطات خیلی قوی و شروع کننده نیستن. اما خیلی از افراد وقتی خودشون رو نمیشناسن که من درونگرا هستم، به خودشون میگن من بی‌عرضه‌ام، من خجالتی‌ام. نه، درونگرایی فرق میکنه با خجالتی بودن. ما افراد برونگرایی داریم، یعنی افرادی که مغزشون و ساختار مغزشون به گونه‌ای که دوست دارن اتفاقا ارتباط برقرار کنن، خیلی تعامل دارن، بلد نیستن. پس یک آدم خجالتی هم میتونه درونگرا باشه هم برونگرا. اما درونگرا بودن به این معنی که من ترجیح میدم با خودم باشم، خیلی با دیگران وقت نذارم، خیلی ارتباط نگیرم، دوستای زیادی نداشته باشم، جای شلوغ منو خسته میکنه. به این معنی نیستش که من عرضه ارتباط برقرار کردن ندارم. نه، به این معنی هستش که من باید یاد بگیرم اون جایی که لازمه خوب ارتباط برقرار کنم، اون جایی که لازمه بتونم سخنرانی کنم، اون جایی که لازمه بتونم حقمو بگیرم، ولی ترجیحم بر اینه که کمتر در جمع حاضر بشم. خب من یک میانگرا هستم که یه خوردم به سمت درونگرام، ولی کارم آموزش مهارت‌های ارتباطیه. پس شما با دونستن مهارت‌های ارتباطی میتونید اون جایی که لازمه بدرخشید، مهارتاتون رو قشنگ نشون بدین و اصلا کسی باورش نشه که مثلا شما درونگرا هستین. چرا؟ شما یک سمینار میذارم، چند صد نفر آدم نشستن، کلی شلوغ کاری میکنم، ولی بعدش وقتی میرم خونه احساس خستگی دارم. یعنی چی؟ یعنی من اونجا رو خیلی دوست ندارم که همیشه توش باشم، ازم انرژی میگیره. ولی به این معنیه که بلد نیستم این کارو انجام بدم؟ نه، اتفاقا بلدم، خوبم بلدم. منتها ترجیح هم بر این نیست. یعنی درونگرایی و برونگرایی یک ترجیحه. به این معنی نیستش که من نمیتونم این کارو انجام بدم. و خیلی میگن نه من درونگرام کلا سخنرانی نمیکنم، یا من درونگرام کلا ارتباط برقرار نمیکنم. نه، این یعنی مهارت ارتباطی بلد نیستی. پس بدون خودت رو بشناس و بدون ترجیحت چیه، درونگرا، برونگرا یا میانگرا، و بعد بر اساس اون مهارتایی که لازم داری رو یاد بگیر. چون دنیا کاری نداره تو درونگرایی یا برونگرا. دنیا به این نگاه میکنه که چطور مهارتاتو بروز میدی و چطور ارتباط برقرار میکنی و تو ارتباطات جایگاهت رو مشخص میکنی. ضمناً خوشحال میشم تو کامنت ها بنویسید که درونگرایی، برونگرا یا میانگرا.